سلام و وقت بخیر. خدا کنه که خوب باشین. بازم عید مبارک. امروز که روز دوم عید است، انشالله که تا این لحظه به خرسندی و خوشبختی سپری شده باشه. منتظر تماس های شما هستیم. شما تماس بگیرین 22 کلید نور فشار بدین، با ما وصل میشین. بازی ها مثل هر روز ساده است و شما میتونین که اشتراک بکنین با برنامه و جوایز از آن خود بسازین. منتظر شما هستیم به خاطر به مناسبت عید مبارک. 500 افغانی و 750 افغانی امروز تبدیل شده که شما بتانین از آن خود بسازین. در رابطه با فواید پولم افغان بیسیم یادآور میشم که شما میتونین از این طریق خریداری اجناس را بکنین، همچنان ارسال کردیت، ارسال پول به دوستان، خریداری کردیت و همچنان بعض اجناس را میتونین بخرین و پرداخت ماشات است و پرداخت بل برق که این همه سهولت ها با سیم کارت افغان بیسیم شما میتونین به دست بیارین. و همچنان باید یادآور شم شما با هر بار خرید کردیت الکترونیکی افغان بیسیم شما 30% کردیت اضافی را هم میتونین که به دست بیارین. اگر خواستین که کدش فعال بسازین ستاره 255 ستاره 8 ستاره 1 علامت نمبر دایر میسازین و کدش به شما فعال میشه. اولین بازی امروزه اتاق فرمان بر ما راهنما میسازه. بله، یک تصویر متفاوت است شما پیدا میکنین. 100 افغانی کردیت جایزه داره. کدام دوست ما هست، از کجا تماس گرفته، انشالله که برنده شود، صدای تلویزیونش هم کم باشه و تماس بگیریم. همچنان نکاتی که باید متوجه باشه، صدای تلویزیونش هم کم باشه، موقعیتش هم خوب باشه، سرعت دقت فراموش نکنه. سلام علیکم. سلام علیکم. غلام علی هستم از کابل به تماس. خوش آمدین، خوش آمدین. عیدتان مبارک. عید شما مبارک باشه. غلام علی جان، یک تصویر متفاوت است به این بازی. شما پیدا کنین که 100 افغانی کردیت به شما ارسال شود. شماره سوم. شماره سوم. ببینیم که جواب شما درست است یا خیر. تبریک شما باشه، شما برنده شدین. بله، دوستایی که تماس میگیرن 22 کلید نور فشار میدن، مستقیما با ما وصل میشن و بازی ها همش ساده است. شما میتونین اشتراک بکنین، برنده جوایز شوین و جوایزی که 500 افغانی بود به 750 افغانی تبدیل شده به مناسبت عید مبارک. و بازی بعدی رو میبینیم. 3 تصویر متفاوت است به این بازی شما پیدا میکنین و 750 افغانی تقدیم شما میشه. تماس هم داریم. بله سلام. بله سلام، خوب باشین بخیر. شما خوب هستین؟ عید شما مبارک. خدا کنه که خوب باشین. سلامت هستین؟ شکر جور باشین. سلامت. کی هستین شما؟ سلیمان هستم از کابل به تماس. سلیمان جان خوش آمدی. 3 تصویر متفاوت کدام است؟ جیم اول. جیم اول. دال دوم. دال دوم. بی سوم. بیام سوم. انشالله درست باشه جواب شما. تبریک شما باشه. 750. شما هایی که 750 افغانی را برنده میشین، منتظر تماس همکارای ما باشین که از شماره تلفن 2220 به شما تماس میگیرن. و اگر شما خواستین که از همه سهولت های افغان بیسیم، پولم افغان بیسیم برخوردار شوین، سیم کارت افغان بیسیم را از نزدیکترین نمایندگی به دست بیارین. بازی بعدی را میبینیم. بله، 3 تصویر متفاوت از شما پیدا میکنین و 750 افغانی را از آن خود بسازین. تماس هم داریم. برای سلام. بله سلام. سلام، وقت بخیر. سلامت باشین. خوب هستین؟ کی هستین؟ عبدالله هستم از کابل به تماس. عبدالله جان همکار همیشگی، عید برات مبارک باشه. سلامت باشین. عید شما مبارک باشه. عبدالله جان، 3 تصویر متفاوت کدام است؟ الف دوم. جیم سوم. دال اول. دالم اول. جواب شما را میبینیم عبدالله جان. تبریک شما باشه. 750. 22 کلید نور فشار میدین، با ما وصل میشین و شما هایی که 100 افغانی کردیت برنده میشین، شما تماستان قطع نمیکنین، با همکارای ما وصل میباشین و شما هایی که 750 افغانی را برنده میشین، شما منتظر تماس همکارای ما باشین. از شماره تلفن 2220 به شما تماس گرفته میشه و جایزه شما تقدیم شما میشه. بازی بعدی رو میبینیم.
دو تصویر متفاوت است شما پیدا میکنین. 100 افغانی کردیت جایزه‌اش است. ببینیم کدام دوست ماست از کجا تماس گرفته. بله سلام. سلام. قندولکا. سلام علیکم. سلام علیکم. عیدتان مبارک. خوب هستین؟ سلامت باشی. از پیش دیگه تفلکا دور باش به خاطر از اینکه با سر صدا میشه درست جواب نمیتونی گفته. نامکتان نگفتی الف سوم؟ صفی جان؟ او خدا جان. جیمم دوم. جیمم دوم. ببینیم جواب صفی اولا جان کوچولو را. تبریکش باشه. 100 افغانی کردیت. دوستایی که 100 افغانی کردیت را برنده میشن منتظر باشن، تماس خود قطع نکنن. همکارای ما شماره کردیت برشان میگه و شماهایی که 750 افغانی را برنده میشن شما همچنان منتظر باشین به شماره تلفن 2220 که به شما تماس میگیره و جایزه شما را تقدیم شما میکنه. و همچنان وقتی که تماس میگیرین متوجه باشین که موقعیتتان هم خوب باشه، سر صدا نباشه، دور باشین از دیگرها که شما بتونین به زودترین فرصت جواب بگوین. و فراموشم نشه که ما هر روز دو خوش شانس داریم. امروز هم خوش شانس داریم. اونا کسایی هستن که بیشترین تماس ها را در طول هفته می داشته باشن. بنابراین ما برشان تماس میگیریم و امروز و روز گذشته و روز آینده 750 افغانی را برشان تحفه هدیه میکنیم. امید جان امروز خوش شانس ماست. ما تماس گرفتیم برشان. همکارای ما تماس گرفتن. ان شاء الله که تماس ما را بردارن. بله سلام. بله امید جان. امید جان میشنوی صدای منه؟ بله. سلام. عصر بخیر. عیدتان مبارک. شما خوب هستین؟ موقعیتتان خوب کنین که صدایتان درست بشنوم. شما خوش شانس ما هستین. 750 افغانی تبریکتان امید جان. میشنوین؟ امید جان؟ فکر کنم که امید جان موقعیت خوب اختیار نکرده که من صدایش درست نمیشنوم. بله اگه امید جان میشنوی صحبت کنی. امید جان برای تبریکی میگم 750 افغانی را که خودت خوش شانس شدی و منتظر تماس همکارای ما باش. از شماره تلفن 2220 به خودت تماس گرفته میشه و 750 افغانی به خودت هدیه میشه. خدا نگهدارت. وقتت خوش. انشالله صدای ما شنیده باشی. خدا نگهدار. به هر صورت امید جان صدای من درست صدای اونا رو نداشتم. ان شاءالله که اونا صدای من داشتن و مطلب گرفتن که خوش شانس ما هستن. دوستایی که تماس میگیرن همچنان فراموششان نشه. 22 کلید نور فشار میدن مستقیما با ما وصل میشن و بازی ها همش ساده است. به مناسبت عید مبارک 500 افغانی تبدیل است به 750 افغانی. منتظر تماس شما هستیم بعد از یک وقفه کوتاه. شما خوش آمدین. عیدتان مبارک و منتظر تماسای شما هستیم. 22 کلید نور فشار میدین مستقیما با ما وصل میشین و به مناسبت عید مبارک 500 افغانی جایزه ما به 750 افغانی تبدیل شده و تقدیم شما میشه. خود شما برنده شوین که جوایز از آن خود بسازین. در رابطه با فواید پول به افغان بیسیم باز هم یادآور میشم که شما میتونین از این طریق خریداری اجناس را بکنین، ارسال کردیت، ارسال پول و خدمات بانکی، پرداخت معاشات و پرداخت بل برق. دوستایی که بل برق خود پرداخت میکنن حتما شما میتونین که از طریق سیستم پول افغان بیسیم به طور رایگان بل برقتان پرداخت بکنین که خوب است مساحت دور تعیین نکنین، قطار طولانی را انتظار نکشین و از امراض و ویروس هم در امان باشین. منتظر تماسهای شما هستیم. 22 کلید نور فشار میتین. بازی بعدی رو میبینیم. دو تصویر متفاوت از 100 افغانی کردیت جایزه داره. تماس داریم. بله سلام. سلام وقت شما بخیر. عیدتان مبارک. وقت شما بخیر. عید شما مبارک. کی هستین شما؟ زهرا هستم از نیمروز. زهرا جان. رنا جان خوش آمدی از نیمروز زیبا. دو تصویر متفاوت کدام است؟ یک از صبر کن. یک دقیقه صبر. جیم دوم.
و یک لحظه. انشالله که پیدا شده باشه. یک لحظه صبر کن. وقت از دست ندین. دقت داشته باشین. الف اول. بازی ساده است. الف اول. الف اول. جواب شما را میبینیم. تبریک شما باشید. 100 افغانی کردید. و دوستایی که 100 افغانی کردیت برنده بشن منتظر باشن، تماس خود قطع نکنن، با همکارای ما وصل باشن، شماره کردیت برشان ارسال میکنن. و همچنان شمایی که 750 افغانی رو برنده میشین تماس هایتان رو قطع میکنین و همکارای ما شماره تلفن 2220 به شما تماس میگیرن، جایزه شما رو تقدیم شما میکنن. بازی بعدی رو میبینیم. با این بازی 3 تصویر متفاوت است. شما پیدا میکنین 750 افغانی جایزه ایش است. ببینیم کدام دوست ماست از کجا تماس گرفته. بله سلام. خوب هستی؟ شما خوب هستین؟ عید شما مبارک. عید شما مبارک. کی هستین؟ شما کی هستین و خوب هستم؟ زنده باشین. حسنا هستم از کابل به تماس کنید. حسنا جان از کابل جان خوش آمدی. 3 تصویر متفاوت به نظرت کدام است؟ 3 تصویر متفاوت. دال اول. دال اول. ب دوم. ب دوم. و میشه یک راهنمایی کنید؟ و بسیار واضح، بسیار آشکار، دقت داشته باش انشالله پیداش میکنی حسنا جان قندول. و یک دقیقه صبر. 2 گزینه را پیدا کردی. آخرین گزینه هم بسیار واضح است، ما پیداش کردیم. و جیم چهارم. و جیم چهارم انشالله درست باشه. ببینیم جواب شما را. تبریک شما باشه. و دوستایی که 750 افغانی رو برنده میشن از شماره تلفن 2220 برشان تماس گرفته میشه، جایزهشان تقدیمشان میشه. و شما اگر خواستین همین لحظه تماس بگیرین 2222 کلید نور فشار میتین، همین لحظه با ما وصل میشین. بازی بعدی رو میبینیم. و این بازی 3 تصویر متفاوت وجود داره و جایزه شما 750 افغانی. ببینیم کدام دوست ماست. بله سلام. بله سلام علیکم. وقت شما بخیر، عیدتان مبارک. تشکر. زنده باشید. شما مبارک. کی هستین شما؟ فرشته هستم از کابل به تماس. فرشته جان خوش آمدی. 3 تصویر متفاوت کدام است؟ 3 تصویر متفاوت. ب اول. ب اول. جیم دوم. جیم دوم. و آخریش یکم سخت. میشه یکم راهنمایی کنه؟ آخرین گزینه بسیار ساده است اگر اندک دقت کنی. و آها. یکم ذره صبر میشه بکنه؟ یک کم ذره صبر میشه. قندولک. دال اول. نه دقت داشته باش. این یک نقل دیگه روز عید بود، به نقلم نشد. دقت کنین. روی کدام گزینه؟ الف یا دال؟ یک دقت داشته باش، خودت پیدا میکنیش انشالله به یاری خداوند. فرشته جان. دال چهارم. دال چهارم. جواب شما را ببینیم. تبریکت باشه. شماهایی که 750 افغانی را برنده میشین منتظر تماس همکارای ما باشین. از شماره تلفن 2220 برتان تماس گرفته میشه و جایزتان تقدیمتان میشه. شماهایی که میخواین با برنامه اشتراک بکنین 2222 کلید نور فشار بتین، با ما وصل میشین و صدای تلویزیونتان کم باشد. دقت و سرعت فراموش نکنین. در پهلویش موقعیت خوبم اختیار کنین که ما بتانیم صدای شما را درست بشنویم و شما هم صدای ما را درست داشته باشین. بازی بعدی رو میبینیم. 2 تصویر متفاوت است. شما پیدا میکنین، جایزه شما 100 افغانی کردیت. تماس داریم. بله سلام. سلام علیکم. وقت بخیر. عیدتان مبارک. عید شما مبارک. سلامت باشید. کی هستین شما؟
سید حمزه عباس هستم از کندز. حمزه جان خوش آمدی از کندوز زیبا. دو تصویر متفاوت کدام است؟ تشکر، سلامت باشین. الف دویم. الف دوم. جیمم دویم. جیم دوم. الف چندم؟ الف سوم جیم دوم. الف سوم جیم دوم. ببینیم جواب شما را. تبریک شما. 100 افغانی کردیت تقدیم برادر ما میشه. خود تماس خود قطع نکنه، با همکارای ما وصل باشه. و شما اگر خواستین که از همه سهولت های پولم افغان بیسیم برخوردار شوین، شما میتونین سیم کارت افغان بیسیم به دست بیارین و سیستم پولم را شما فعال بسازین. اگر خواستین تماس بگیرین 2222 کلید نور فشار بتین بعد از یک وقفه کوتاه. بیا هم خرقلست گران دوستان و تسکولش چه اریک اونسه زوم شمیره دا دوویشت بیا نهم شمیره که کگی و در رابطه با سیستم پولم افغان بیسیم و خوبی هایش یادآور میشم که شما میتونین از این طریق خریداری اجناس را بکنین، ارسال کردیت، خریداری کردیت و پول نقد، خدمات بانکی، همچنان پرداخت معاشات و پرداخت بل برق. دوستایی که میخواین کردیت الکترونیکی را خریداری بکنن 30% کردیت اضافی به شما ارسال میشه. ما هر روز دو خوش چانس داریم و خوش چانس ما اول خود معرفی ساختیم، خوش چانس دومی ما ببینیم که تماس ما را بر میداره یا خیر. انشالله که تماس ما را برداره و همکارای ما با اونا تماس گرفتن. بله سلام. بله سلام. قدریه جان سلام. بله جان سلام. عید مبارک. سلام، خدا سلامت. شما خوب هستین قدریه جان؟ تبریک شما باشه. هم عید برتان تبریک باشه، هم خوشچانسی بر شما تبریک باشه. 750 افغانی رو ما به شما هدیه کردیم. تشکر، زنده باشه، سلامت باشه. شما هم سلامت باشین. چی مصروفیت خواهر جان؟ ما خودم قابل هستم به سرمیاش. بسیار خوب قابل صاحب. در مورد سهولت های پولم افغان بیسیم و آگاهی دارین قابل صاحب؟ نه به خدا ندارین. بسیار سهولت ها داره، میشه که باز بخیر سیستم فعال بکنین و ازش برخوردار شوین که معاشاتتان میتونین به دست بیارین قابل صاحب. همچنان خریداری اجناس را بکنین، ارسال کردیت کنین به دوستایتان، خدمات بانکی و همچنان پول نقد میتونین که هم به دست بیارین و هم بفرستین بر دوستا و اقاربتان. تبریک شما باشه. منتظرم کارای ما باشین. جان بفرمایید. تشکر، بخیر باش. تشکر از شما هم. همکارای ما شماره تلفن 2220 به شما تماس میگیره و 750 را تقدیم شما میکنن. عیدتان مبارک. خدا نگهدار. عید شما مبارک. تشکر، بخیر باش. خدا نگهدار. 2222 کلید نور فشار میدین، با ما وصل میشین و دوستایی که تماس میگیرن صدای تلویزیونشان کم باشه و صدای من از گوشی تلفنتان شنونده باشین. بازی بعدی رو میبینیم. دو تصویر متفاوت از شما پیدا میکنین. 100 افغانی کردیت جایزه داره و ببینیم دوست ما که تماس میگیره حتما صدای تلویزیونشان کم باشه و در پهلویش سرعت و دقت فراموش نکنه. موقعیتشان خوب باشه که به سیستم مشکل ایجاد نشه. و دوستایی که میخواین به برنامه اشتراک بکنن اگر تماسشان رخ نمیشه اونا خوش چانس ما میباشن. در روزهای آینده من حیث خوش چانس ما برشان تحفه هدیه میکنیم. تماس داریم. بله سلام. بله سلام. وقت بخیر. عیدتان مبارک. بله سلام، چطور هستین؟ خوب هستین؟ شما خوب هستین؟ عید شما هم مبارک. کی هستین شما؟ روبینا هستم از کارتنا و تماشاگرین همکاری همیشگی شما. روبینا جان مقبولک، همکار همیشگی، خوش آمدی. عیدکت باز مبارک. و چی تصویر مقبولان به خودت امروز آمده؟ دو تصویر متفاوت کدام است؟ گزینه الف دوم و گزینه جیم سوم. ببینیم جواب شما را. تبریک شما باشین. 100 افغانی کردیت به روبینا جان ارسال میشه. خود تماس خود قطع نکنه، با همکارای ما وصل باشه. دوستایی که تماس میگیرن 2222 کلید نور فشار بدن مستقیما با ما وصل میشن. من منتظر تماسای شما هستم و بازی بعدی رو میبینیم.
به این بازی 3 تصویر متفاوت است. 750 افغانی جایزه ایش است. شما تماس بگیرین، دقت داشته باشین، سرعت داشته باشین، موقعیتتان هم خوب باشه. به زودترین فرصت میتونین که جواب بگوین. خود صدای تلویزیونتان هم کم باشه. بله سلام. سلام علیکم. و علیکم جور بخیر. شما خوب هستین؟ عید شما مبارک. عید خودتان مبارک باشه. شما کی هستین؟ محمد هاشم از کابل. محمد هاشم جان از کابل خوش آمدی. 3 تصویر متفاوت کدام است؟ به سوم. به سوم. به سوم. جیم. جیم چهارم. جیم چهارم. الف اول. الف اول. جواب شما رو میبینیم. متاسفانه شما درست جواب نگفتین. دقت اگر کنین بازی بسیار ساده است. 750 افغانی را شما از آن خود میسازین. 22 کلید نور فشار میدین، مستقیما با ما وصل میشین. ما منتظر تماس های شما هستم و دوستایی که تماس میگیرن صدای تلویزیون هایشان کم باشه، صدای مرا از گوشی های تلفن خود شنونده باشین. با سیستم مشکل ایجاد نشه و همچنان درست شما هم صدای مرا داشته باشین. تماس داریم. بله سلام. سلام علیکم. شما خوب هستین؟ وقت شما بخیر زینب جان. وقت شما بخیر. عید مبارک. عید خودتان مبارک. انشالله که تا امروز و روز گذشته به خوشی سپری شده باشه. امروز هم جواب بگویی بخیر. 750 افغانی را از آن خود بسازی که 2.5 ایدی شماست و 500 هم روال برنامه ها. تشکر. 3 تصویر متفاوت کدام است؟ الف اول. الف اول. این سوم. به سوم. کمک دیگه ها؟ کمک اینمی است که دقت داشته باشی به زودترین فرصت جواب میگی. نه ساده است قسمه که من میبینم، اما گودیگه که باید پیدا کنی گزینه آخر ما پیدا کردم امی لحظه. یک چند دقیقه خونه خو یک 30 ثانیه صبر. خو یعنی دیگه تا که ایدی رو نگیری نمیشه؟ 2.5 افغانی نمیشه. خب ببینیم که چطور اتاق فرمان بر ما چی میگه. آخرین گزینه ببینیم که چطور است. زینب جان پیدا کردی؟ دال چهارم. جواب شما را میبینیم. متاسفانه شما نتانستین که دقت کنین و جواب بگوین به بازی. 3 تصویر متفاوت است. شما تماس میگیرین و جواب میگین. تماس داریم. بله سلام. سلام علیکم. وقت بخیر. خوب هستین؟ کی هستین؟ وقت شما بخیر. شما کی هستین؟ روزینه هستم از کابل به تماس. روزینه جان عیدتان مبارک. 3 تصویر کدام هست؟ به سوم. الف اول. الف اول. دال دوم. دال دوم. جواب شما را میبینیم. تبریک شما باشه. بیست و دو کلید نور فشار میتین. بازی بعدی را میبینیم. 3 تصویر متفاوت است. 750 افغانی جایزه ایش است. ببینیم کدام دوست ما است، از کجا تماس گرفته و انشالله که جواب بگویه. بله سلام. بله سلام علیکم. سلام عیدتان مبارک. کی هستین؟ علیدر هستم از ولایت فاریاب. نام شما؟ علیدر هستم از ولایت فاریاب. علی ایدر جان. 3 تصویر کدام است؟ متفاوت؟ بفرمایید سید حیدر جان. به سوم. به سوم. به سوم. آها. جیم دوم. جیم خود دوم نیست اگر دقت کنی سید حیدر جان. جیم چهارم. جیم چهارم.
و آخرین گزینه الف هم دوم. الف هم دوم. جواب شما را میبینیم. متاسفانه شما جواب نگفتین. 3 تصویر متفاوت است به این بازی و 750 افغانی جایزش است. ببینیم کدام دوست ما تماس گرفته. انشالله که جواب بگوید. دقت داشته باشین، به زودترین فرصت جواب میگین. بازی ساده است. تماس هم داریم. بله. سلام علیکم. خوب هستین؟ وقت شما بخیر. عیدتان مبارک. عید شما هم مبارک. کی هستین شما؟ سید اسمت هستم از قلعه فتح‌الله به تماس دارم. سید اسمت جان، 3 تصویر کدام است که متفاوت هستند؟ ب سوم، ب سوم، دال چهارم، دال چهارم. بر ما میتین یا نمیتین؟ 7.5 افغانی دیگه ایدی نیست. چطور؟ یکم مشکل است. تلویزیون هم نه تاثیرش خورده است. بر ما تا این معلوم نمیشه. انشالله که جواب میگی. اندک دقت داشته باش سید اسمت جان. تلویزیون هم بخیر میگن نه و خیردی هیچ مشکل نداره. 750 افغانی هم برش. بله سید اسمت جان. بله آمشتم. آخرین گزینه جیم اول. جیم اول. ببینیم جواب شما را. تبریک شما باشه. شما برنده. و دوستایی که تماس گرفتن 22 کلید نور فشار بدن با ما وصل میشن. بازی بعدی رو میبینیم. 2 تصویر متفاوت است. 100 افغانی کردیت جایزه‌اش است. ببینیم کدام دوست ما از کجا تماس میگیره. انشالله که دقت داشته باشه و جواب بگویه. وقت صدای تلویزیون کم باشه شما میتونین جواب بگوین. بله سلام. سلام علیکم. وقت شما بخیر. عیدتان مبارک. کی هستین؟ عید شما مبارک باشه. سلامت باشین. شما کی هستین؟ من نجلا هستم از کاسه 4 به تماس. بسیار خوش آمدی خواهر جان. 2 تصویر متفاوت کدام است؟ جیم چهارم، جیم چهارم، سوم، ب دوم. ب دوم. دقت داشته باشین. یک لحظه ببخشید. اندک دقت کنین که بخیر 100 افغانی کردیت به شما ارسال شود. الف اول. الف اول. جواب شما را میبینیم. تبریک شما باشه. ما منتظر تماسای شما می باشیم. 22 کلید نور فشار میتین با ما وصل میشین. خب یک وقفه کوتاه میگیریم. خوش آمدین به ادامه برنامه. منتظر تماس های شما هستیم. شما میتونین تماس داشته باشین. 22 کلید نور فشار بدین مستقیما با ما وصل میشین. خب خوب است که در رابطه با فواید پولم افغان بیسیم باز هم یادآور شم. شما اگر سیستم پولم افغان بیسیم را فعال ساختین از اون طریق میتونین که خریداری اجناس را بکنین، ارسال کردیت، ارسال پول، خدمات بانکی، پول نقد و پرداخت معاشات و پرداخت بل برق. دوستایی که میخواین بل برق خود پرداخت بکنن این سیستم به شما رایگان است. به نزدیکترین نمایندگی میرین و بل برق خود و اقاربتون میتونین که پرداخت بکنین. و همچنان دوستایی که کردیت الکترونیکی افغان بیسیم را خریداری میکنن با هر بار خرید کردیت شما 30% کردیت اضافی را هم به دست میارین. اگر کدش فعال ساختین ستاره 255 ستاره 8 ستاره 1 علامت نامبر دایر میسازین و این سیستم به شما فعال میشه. منتظر تماسای شما هستیم. بازی بعدی را میبینیم. به این بازی 2 تصویر متفاوت است و 100 افغانی کردیت جایزش است. ببینیم که کدام دوست ما از کجا تماس گرفته. سلام علیکم. بله سلام علیکم. وقت شما بخیر. عیدتان مبارک. تشکر. زنده باشید. عید شما مبارک. کی هستین شما؟ فاطمه هستم از دشت بچه. بسیار خوش آمدی وجمه جان. فاطمه جان قندول. من فاطمه را وجمه شنیدم. با معذرت 2 تصویر متفاوت کدام است؟ الف دوم، الف دوم، جیم چهارم، جیم دیگه سوم. ها آره. ببینیم جواب شما را. تبریک شما باشه. شما برنده شدین. 100 افغانی کردیت.
دوستایی که 100 افغانی کردیت برنده میشن تماسهای خود قطع نمیکنن، با همکارای ما وصل میباشن و شماره کردیت برشان ارسال میکنن. بازی بعدی رو میبینیم. 22 کلید نور فشار میدین مستقیما با ما وصل میشه و 3 تصویر متفاوت از به بازی شما تماس بگیرین. 750 افغانی را از آن خود بسازین. تماس هم داریم. ببینیم که صدای تلویزیونش کم باشه، موقعیتش هم خوب باشه، دقت و سرعت فراموش نکنه. بله سلام. وقت بخیر. سلام علیکم. سلام علیکم، جور بخیر. شما خوب هستین؟ سلامت هستین؟ عیدتان مبارک. سلامت، عید شما مبارک. کی هستین شما؟ سید برکت هستم از ولایت کندز. سید برکت خوش آمدی. و 3 تصویر خوش باشی، بخیر باشی. متفاوت کدام است برادر؟ نفهمیدم. 3 تصویر متفاوتی که پیدا کنین کدام است شما؟ الف اول، الف اول، ب دویم، ب دوم و آخرین گزینه دال چهارم. دال چهارم. جواب شما را میبینیم. تبریک شما باشه. شما برنده شدین و 22 کلید نور فشار میدین مستقیما با ما وصل میشین. بازی ها همش ساده است، دقت داشته باشین و سرعت داشته باشین و بازی بعدی را میبینیم. و این بازی 3 تصویر متفاوت است. 750 افغانی جایزش است. ببینیم که کدام دوست ما تماس گرفته انشالله که برنده شوه. اگر دقت داشته باشین صدای تلویزیونایتان کم باشه، شما به زودترین فرصت میدانین که جواب بگین. بله سلام. بله سلام علیکم. وقت شما بخیر. از شما بخیر. خوب هستین؟ کی هستین شما؟ زنده باشین. میلاد هستم از کابل به تماس شدیم. میلاد جان 3 تصویر متفاوت کدام است؟ الف سوم، الف سوم، جیم دوم، جیم دوم، دال چهارم. دالم چهارم. جواب شما را میبینیم. تبریک شما باشه. شما برنده. دوستایی که میخواین از سهولت‌های پولم افغان بیسیم برخوردار شوند، خوب است که سیم کارت افغان بیسیم داشته باشین و به نزدیکترین نمایندگی برین، سیستم پولم فعال بسازین که شما بتانین خریداری کردیت را بکنین. اگر به خانه هستین، به دفتر هستین، هر کجایی که هستین و 30% کردیت اضافی را به دست برین. معاشات را میتونین به دست برین و همچنان پول نقد، خدمات بانکی و پرداخت بل برقتان که این سیستم با شما رایگان می باشه. خوب است که مساحت دور را تعیین نکنین و قطار طولانی را انتظار نکشین. از امراض و ویروس هم در امان باشین و به نزدیکترین نمایندگی برین، بل برقتان را پرداخت بکنین. بازی بعدی را میبینیم. 2 تصویر متفاوت است به این بازی. شما پیدا میکنین 100 افغانی کردیت جایزه داره. تماس داریم. بله سلام. بله سلام علیکم. خوب وقت شما بخیر. شما خوب هستین؟ عیدتان مبارک. از شما همچنان مبارک باشه. کی هستین شما؟ اسمم بریالای از کابل به تماس شدیم. بریالای جان خوش آمدی از کابل زیبا. 2 تصویر متفاوتی که باید پیدا کنی کدام است؟ ب دوم، ب دوم، و آخرین گزینه یا گزینه دوم؟ الف اول. الف دقت داشته باش. انشالله که پیدا شده باشه. الف سوم. ببینیم جواب شما را. متاسفانه شما جواب گفتن نتونستین، با وجود که همراه شما کمک هم کردم. خب به هر صورت شما میتونین تماس بگیرین، 2 تصویر متفاوت پیدا بکنین و 100 افغانی کردیت جایزه داره. 22 کلید نور فشار میدین مستقیما با ما وصل میشین. دقت داشته باشین، سرعت داشته باشین، در پولیش صدای تلویزیونتان کم باشه و صدای پر از گوشی های تلفنتان شنونده باشین. بله سلام. سلام سلام. سلام. عصر بخیر. از شما بخیر. کی هستین شما؟
من محب الرحمن از افغانستان. محب رحمان از افغانستان تماس گرفتی؟ خوش آمدی. محب جان دو تصویر متفاوت کدام است؟ جیم سوم. جیم سوم. به دوم جیم سوم. به دوم جیم سوم. ببینیم جواب شما را. تبریک شما باشه. دوستایی که تماس میگیرن 22 کلید نو را فشار میدن مستقیما با ما وصل میشن. شما باید دقت داشته باشین، سرعت داشته باشین، در پالیش موقعیت خوب اختیار کنین و صدای تلویزیونتان کم باشه. به زودترین فرصت میتونین که جواب بگین و ضرورت و نیازم به نقل ندارین. هنگامی که صدای تلویزیونتان بلند باشه باز فکر شما حواستان مختل میشه، نمیتونین درست جواب بگین. یک وقفه میگیریم، بعد از وقفه منتظر تماسهای شما هستیم. شما خوش آمدین به ادامه برنامه و آخرین دقایق برنامه. انشالله که تماسایتان رخ شوه و به برنامه وصل شوه و بتانین جوایز از آن خود بسازین که 500 افغانی به 2,500 افغانی به خاطر عید مبارک تبدیل شده به شما عزیزا. و 22 کلید نور فشار میتین با ما وصل میشین. خود چی خوب است که در رابطه با فواید پولم افغان بیسیم یادآور شم که شما میتونین از این طریق خریداری اجناس را بکنین، ارسال کردیت، ارسال پول نقد، خدمات بانکی، پرداخت معاشات، پرداخت بل برق را شما از این سیستم و از این طریق میتونین که به دست بیارین و این همه سهولت ها است با سیم کارت افغان بیسیم و فعال نمودن سیستم پولم افغان بیسیم. و دوستایی که کردیت الکترونیکی افغان بیسیم را از طریق پولم افغان بیسیم خریداری بکنن 30% کردیت اضافی برشان ارسال میشه و اگر خواستن کدش فعال بسازن ستاره 255 ستاره 8 ستاره 1 علامت نمبر دایر میسازین و این سیستم به شما فعال میشه. 22 کلید نور فشار میتین با ما وصل میشین. بازی بعدی رو میبینیم. دو تصویر متفاوت است. شما تماس بگیرین و 100 افغانی کردیت جایزیش است. تماس داریم. بله سلام. سلام علیکم. 22 کلید نور فشار میدین با ما وصل میشین. هنگامی که تماس میگیرین موقعیتتان خوب باشه به خاطر از اینکه تماستان قطع نشه و صدای تلویزیونتان هم فراموش نکنین که کم بسازین. در پهلویش موقعیت خوب هم اختیار کنین. بله سلام. بله سلام. سلام، وقت بخیر. وقت تو بخیر. دهیمه هستم از کوتل به تماس بگیریم. بسیار خوش آمدی از کوتل خیرخانه. خواهر جان دو تصویر متفاوت کدام است؟ الف سوم. الف سوم. جیم اول. جیم اول. جواب شما را میبینیم. تبریک شما باشه. دوستایی که 100 افغانی کردیت را برنده میشن منتظر بانن و تماس خود قطع نکنن، با همکارای ما وصل باشن. بازی بعدی را میبینیم. 3 تصویر متفاوت است. 750 افغانی جایزش است. شما هنگامی که تماس گرفتین موقعیتتان هم فراموش نکنین که خوب اختیار کنین و در پهلویش صدای تلویزیونتان کم بسازین. چی تصویر زیبا. تماس داریم. بله سلام. بله سلام علیکم. سلام، وقت بخیر. عیدتان مبارک. کی هستین شما؟ تشکر، زنده باشین. عید شما هم مبارک. خدیجه هستم از ایران تماس گرفتم. خدیجه جان قندول. 3 تصویر متفاوت کدام است؟ الف دوم. الف دوم. ب سوم. ب سوم. دال ب چهارم. دال سوم. ب چهارم و دالم سوم. جواب شما را میبینیم. تبریک شما باشه. و شماهایی که 750 افغانی را برنده میشین منتظر تماس همکارای ما باشین. 22 به شما تماس میگیره، جایزه تان تقدیمتان میکنن. و شماهایی که تماستان رخ نمیشه به برنامه، شما از جمله خوششانسای ما انشالله باشین روزای آینده. بازی بعدی را میبینیم. 3 تصویر متفاوت است. 750 افغانی جایزهش است. تماس هم به ما رسیده. بله سلام. صدای تلویزیونتان کم بسازین. سلام. وقت بخیر. عید مبارک. بله سلام. شما خوب هستین؟ وقت شما هم بخیر. شما مبارک. صدای تلویزیونتان کم بسازین. کی هستین؟ از کجا تماس گرفتین؟ از ولایت بغلان به تماس شدیم. نامتان نگفتین؟
بهشته. بهشته جان، سه تصویر متفاوت کدام است؟ دی سیو. خب جیم دوم. جیم دوم، دال چهارم. دال چهارم. جواب شما را میبینیم. تبریک شما باشد. دوستایی که تماس میگیرن ما بار بار یادآور به خاطر از این میشم که صدای تلویزیونتان کم بسازین، چرا به سیستم مشکل ایجاد میشه و ما نمیتونیم درست صدای شما را بشنویم. بازی بعدی را میبینیم. دو تصویر متفاوت از 100 افغانی کردیت جایزه داره. تماس داریم، ببینیم کدام دوست ماست از کجا و انشالله که جواب بگویه به زودترین فرصت. بله سلام. سلام علیکم. بله بله سلام علیکم. خوب هستین؟ وقت شما بخیر. عید مبارک. جال داره، صد شما خوب است، جال شما جوره. سلامت باشین. کی هستین شما؟ سمیعالله هستم از کابل به تماس. بسیار خوش آمدید برادر از کابل جان. دو تصویر متفاوت کدام است؟ دو تصویری که متفاوت است کدام است؟ بله. ب اول. ب اول. جیم سوم. جیم هم سوم. جواب شما را میبینیم. تبریک شما باشد. و دوستایی که تماس میگیرن صدای تلویزیونشان که کم باشه به زودترین فرصت میتونن جواب بگوین. در غیر از او باز دو صدا میشه که یک صدای تلویزیونشان، یک صدا هم از گوشی حواسشان پرت میشه، نمیشه که نمیتونن درست جواب بگوین، در حالی که بازی ها همش ساده است. هر روز ساده میباشه. خب به مناسبت عید مبارک همه بازی ها ساده تر به شما تقدیم میشه. 22 کلید نور فشار میدادن، دوستا تماس میگرفتن و تماس هم میگیرین. هنگامی که تماس میگیرین امون نکاتی که باید در نظر داشته باشین شما میتونین که به زودترین فرصت جواب بگوین. از همه دوستا تشکری میکنیم که تا این لحظه با ما تماس گرفتن و بیننده برنامه ما بودن. اگر تماسهای شما رخ نشده انشالله در روزهای آینده شما خوش شانس های ما باشین. تا برنامه آینده خدا نگهدار.